دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. تا حالا شده هوس خورش خونگی کنی اما قیدش رو بزنی چون فکر میکنی زمان بره؟ امروز قرار نظرتون عوض بشه. یه خورش متفاوت با طعمی که از همون قاشق اول غافلگیرتون میکنه. بریم که با هم دیگه طرز تهیه‌اش رو ببینیم. یک عدد پیاز بزرگ رو با دنده درشت رنده کنید و 50% از آب پیاز رو بگیرید. این غذا برای 5 نفر در نظر گرفته شده که شما به اساس تعداد نفرات باید مواد رو کم یا زیاد کنید. 300 گرم گوشت چرخ کرده نیاز دارین که پیاز آب گرفته شده رو بهش اضافه میکنم. ادویه های این مرحله شامل نمک، زردچوبه، پودر تخم گشنیز، فلفل سیاه و پودر سیر هستش. حالا همه این مواد رو با هم دیگه ورز میدم و بعد باید به اندازه یک گردو قلقلی کنید و به مدت 15 دقیقه بذارید داخل فریزر. دوستان عزیزم، من اندازه ها رو هم در طول ویدیو میگم هم داخل دیسکریپشن نوشتم. و حالا توی این فاصله میریم برای پیاز مرحله دوم که من از 3 عدد پیاز استفاده کردم و به صورت اسلایسی ریز میکنم. چیزی که این غذا رو دلنشین میکنه تعادل طعم‌هاشه، ساده، خوش‌عطر و جا افتاده، نه زیادی شیرینه و دقیقاً همون چیزی میشه که آدم دوست داره دوباره امتحانش کنه. بعد از اینکه پیاز رو ریز کردیم، حالا داخل تابه من مقداری کره حیوانی ریختم که شما از هر نوع روغنی که دوست داشتین میتونین استفاده کنید. بعد از داغ شدن پیاز رو بهش اضافه میکنم، هم میزنم و زمان میدم تا پیاز کاملا سرخ بشه. ادویه های این مرحله شامل زردچوبه، نمک، فلفل سیاه و پودر تخم گشنیز هستش. هم میزنم و میذارم ادویه ها تف بخورن و عطر ادویه ها آزاد بشه. و حالا بعد از 15 دقیقه من گوشتا رو از فریزر خارج کردم و به پیاز اضافه میکنم. ببینید نکته مهمی که هم برای گوشت و هم برای آلوها هستش، حتما گوشتای قرقری رو کاملا سرخ بکنید و آلوها رو هم خوب تف بدید که وا نره و اون فرمشون کاملا حفظ بشه. من بعد از اینکه گوشتا کاملا تف خورد، آلوها رو بهش اضافه میکنم و آلوهایی که من برای این مرحله استفاده کردم مقداری از آلوی ملس و مقداری آلوی ترش استفاده کردم. اضافه میکنم و هم میزنم و زمان میدم تا کاملا تف بخورم. واقعا یه ترکیب عالی و فوق العاده خوشمزه. جای تک تک شما دوستان عزیز خالی. و حالا 2 قاشق غذاخوری رب گوجه فرنگیرم بهش اضافه میکنم و هم میزنم و میذارم تا رب تف بخوره. و حالا رب با همه مواد مخلوط میکنم و 1 لیوان آب جوش رو بهش اضافه میکنم و زمان میدم به مدت نیم ساعت بپزه و جا بیفته. حتما هم از آب جوش باید استفاده بشه. یه هم میزنم و بعد دیگه بهش زمان میدم. حالا توی این فاصله میریم برای بقیه مراحل. من داخل تابه مقداری کره ریختم که اگه برای این مرحله اگه از کره استفاده بشه خیلی بهتره. و بعد از اینکه داغ شد زرشک رو بهش اضافه میکنم که من از 1 لیوان زرشک استفاده کردم و باید حتما حرارت کم باشه که زرشک نسوزه.
و 1 قاشق غذاخوری شکر بهش اضافه میکنم و هم میزنم و مقداری زعفرون هم باید بهش اضافه کنید. بعد از اینکه زعفرون رو اضافه کردید 1 هم بزنید و بعد دیگه حرارت رو خاموش کنید. و میریم سراغ خورش که دیگه خورش کاملا جا افتاده و توی این مرحله زرشک رو بهش اضافه میکنم. زمانی که زرشک رو بهش اضافه کردید بذارید به مدت 10 دقیقه دیگه بپزه و جا بیفته. واقعا من هرچه از عطر و طعم خوشمزگی این غذا بگم کمه، باید خودتون دست به کار بشین و حتما درستش کنید. اینم از غذای فوق العاده خوشمزه ما. اگه از این مدل خورش خوشتون اومد خوشحال میشم نظرتون رو بدونم. اگه دوست داشتین با دستورهای راحت و خوش‌طعم‌تری آشنا بشین کانال رو سابسکرایب کنید. امیدوارم درست کنید و در کنار خانواده از خوردنش لذت ببرید. سپاس از همراهی همیشگیتون. تا درودی دیگر، بدرود.